سبا چی شده؟ من خیلی میترسم. میترسی؟ آره. از چی میترسی؟ مگه داری با غریبه ازدواج میکنی؟ داداش شاهرخ که باهات صمیمی. مامان ساکت. مامان چیه؟ دیگه یکم خاله رو ول کن. الان رو زبونت فقط باید اسم داداش شاهرخ باشه. ساکت شو ببینم. مامان چی شده سبا؟ مامان ببین چه حرفایی داره بهم میزنه. چرا دخترمو اذیت میکنی عزیزم؟ خاله من فقط داشتم شوخی میکردم. باشه دخترم چند لحظه برو بیرون. من یه حرف خصوصی باهاش دارم. چشم خاله. مامان آخه اینا چیه تنم کردین؟ خیلی کلافم کردن، خوشم نمیاد. دخترم چقدر خوشگل شده. دلم شور میزنه. من این وضع عوض کنم میام. نه تا اومدن داماد عروس لباسشو عوض نمیکنه. جونم عزیزم چقدر خوشگل شدی. دلم داره شور میزنه. کلافه شدم. دخترم داروهاتو خوردی؟ من که بهت گفتم داروهاتو سر وقت بخور عزیز دلم. باشه برم داروهاتو بیارم، ولی باید یه حرف مهمی رو بهت بگم. ببین دخترم، تو الان با شاهرخ ازدواج کردی. دیگه نباید بهش بگی داداش شاهرخ، فقط بگو شاهرخ. باشه؟ فقط شاهرخ؟ آره اون دیگه داداشت نیست. آخه چرا؟ دخترم اون شوهرته، داداشت که نیست. فهمیدی؟ نه من فقط میگم داداش شاهرخ. اینم شد حرف؟ شاهرخ؟ نه خیلی بده. سبا باشه برم داروهاتو بیارم. آخه اینم شد حرف؟ شاهرخ؟ داداش شاهرخ. من میگم داداش شاهرخ. دلم نمیخواد. عجب گیری کردیم. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा करा इंतजार